کمکش میکنیم. احمقها بوی کباب شنیدن. جمهوری اسلامی نیروی نیابتی نداره. یمن میجنگه چون با ایمانه. حزب الله میجنگه قدرت ایمانی او رو به میدان میکشونه. حماس و جهاد میجنگن چون عقیدهشون اونها رو وادار میکنه به این کار. اینا نیابت از ما ندارن. ما اگر یک روزی بخوایم اقدام بکنیم احتیاج به نیروی نیابتی هم نداریم. میگه هر که در ایران اغتشاش کنه ما کمکش میکنیم. احمقها بوی کباب شنیدن. برآوردن یه مجموعه شرافتمند قوی در سوریه هم برنامه آمریکا که با اینا همراهن. اینا احساس میکنن منطقه از امروز منطقه به لطف الهی بهتر، یا ایجاد یک حکومت فردی استبدادی که برن باش بسازن، حرف بزنن، منافع کشور و اون کسانی که اجرا کردن باید بایسته و انشاءالله بر اونها فائق خواهد آمد.